سلام به همه شما دوستان گل عزیز. خب سلام به همه شما دوستان گل عزیز. من مستر رکر هستم و این دفعه اومدم بهتون آموزش بدم که چجوری چیز کنید بازی های PS1 PlayStation 1 PSP PS1 و حتی PS2 رو در کامپیوتر اجرا کنید. خب دوستان بریم که آموزش بدیم. اولین قدم این که شما باید برید توی گوگل کروم. اشتباهی زدم اینجا. خب ببین توی گوگل کرومتون اینجا سرچ کنید دانلود شبیه ساز PPSSPP میزنید و دوستان اینجا من توصیه میکنم از یاس دانلود بگیرید و وقتی بیاین تو یاس دانلود نکنم چیز مشاهده میکنید و اینجا اینو کپی میکنید و میرین دانلود رو میزنید. وقتی دانلودش کردیم گوشه یه چیز میاد و میاردش بیرون و به همچین چیز مشاهده میکنید و مواجه میشید. میرین درون این نکنید اینجا به جای که اینو بزنید برید استخراج در رو میزنید و دل از من خب استخراج در رو میزنید میزنید اینو yasdownload.com میزنیدش و من یه بار از قبل اینو آوردش و پاکش کنم. خب میانش دقیقا میاد تو اینجا تا کنید میاد دقیقا اومده این الان هر دفعه رمز بدین اینطوری میشه و هم آموزش نصب خود نرم افزار PPSSPP. برای اینکه بازی اضافه کنید این مشکل 90% از گیمرها بوده و کسی که میخوان بازی PS همونا رو اجرا کنن چیز میکنن. خب دوستان برای این کار شما باید بیاین بازی که میخواید رو دانلودش کنید و بازی گرند آتو لیبرتی سیتی استوریز من دانلودش کردم و وقتی میخوام بازی دانلود کنید باید اینجا سرچ کنید دانلود مثلا GTA لیبرتی سیتی و لیبرتی سیتی استوریز رو میخوام ببینم LCS برای PSP میزنیدش. اینجا رو من توضیح میکنم دانلود 98 بگیریدش چیز خوبیه. اینجا همه دقیقا اینجا ذره چیا نیست. من خودم اصلا اینجا گرفتمش و وقتی چیزش کنم بازم میگم اونو میادش بیرون و با همچین دیتایی مواجه میشید و اینو دوباره استخراج در رو میزنیدش دازه میمونید یا منتظر میمونید تا بیاد اومد. خب بله هم داریم مشاهده میکنید الان با همچین چیز مواجه میشید با همچین پوشه ای و این پوشه رو میرین درونش نکنین. وقتی برین درون این دیتا همچین چیز واسه بازی این الان بازی اصلی ما یعنی اون بازی که ما میخوایم بازیش کنیم اینه. نکنید از اول بگم نکنید وقتی بازیش کنیم میان این تو اینو سعی کن بیارنش بیرون لا ولش کن همونطور بزن باشه و اینطور میره درونش و اینو قابل توجه اینه که به هیچ کدوم اینا دست نزنید فقط بیاین اینو بازش کنید این رو بریزیدش اینجا و من چون از قبل ریخته بودم اینو میام در دیسپیسی اینو پاکش میکنم که چیش خودتون بخشن چی شد الان درون اینم. خب اینو حالا من پاکش میکنم حوصله چیز ندارم دوباره. خب میزنیدش اینو من حالا از قبل چند بار چیزش کردم ای بابا ای لعنت. خب وایسا گیم نفردن چیکار کنم. خب بیایم درون این نه این نبود گیم زدم یه لحظه. حالا اینم بریزونش بیارنش بیرون چیزش نمیشه ولی حالا من توضیح میکنم از اینجا
اینطوری بریزیدش و یه خود بازیه دیگه و خودتون این بازی حجمش 500-600 مگابایت بیشتر نیست فقط 700 نزدیکای 1 گیگه ولی حالا حالا چیز میشه حالا سری نصب میشه و وقتی اینطور ریختیدش همچی چیز براتون میاد این رو میبندیدش و دیتا رو میبندید الان این پوشه رو ما برش میداریم نکنید ما این پوشه رو برمیداریم میاد درون دیس پی سی اینجایی که میخوایم مثلا تست کنید اینجا این نیو فولدر تشکیل میدیم به نام حالا هرچه خاصی اسمش رو میذارم من میذارم PSP بسید PPSSPP games و میزنم الان اینجا هر بازی میخواین رو از خودتون اضافه میکنید نکنم اینو میریزیدش اینجا و منتظر تا تبره کم منتظر میمونید یکم سری میره حالا 30 ثانیه دیگه کارل تا 30 ثانیه که نمیشه گفت چند ثانیه دیگه کارل و الان الان بازی شما نصب شد وقتی این تموم شد بازی شما نصب شد حالا آموزش الان کاملش هم بهتون میگم دیگه مشکلی نداشته باشین و کارتون یکم سر سامون بدین حالا کسی تست کردن هنوز خیلی دوست دارن بازی رو تست کنن من خب همین کانالم سر سامون بدم یکم درستش کنم کانالم هم خیلی گندم توش بسید خب الان بازی ما نصبه نکنید این درونش این هم بازی ماسی هم داره گفتم بهتون اینو میبندیدش میرین درون این پوشه که من بهتون گفتم نکن این میرین درون این و برای اینکه فارسیش کنید میرین درون سیتینگز این پایین لنگویج اینجا فارسی داره خب واسه برای اینکه بیاین همینو میزنید و اما آخرین بازی همون رکنت میان وقتی میخوام بازی اضافه کنم میان درون بارگذاری میان اونجا که بازیتون رو گذاشتیم من تو اینجا گذاشتم اینجا و من توین واسید بره توش خب what شد اینجا میاد برامون بخاطر همین گفتم چیز کنیم چون الان چیز میشه خب اونم از این میتونم مدت کافی برده باشید دیگه برای اینکه مثلا دستتون رو وقت نیست متاسفانه برای اینکه وقتش کنید دوشین پیس و شایر آنجام نگه میذارید این درون بلوتوثم کن ای بابا یه لحظه دوستم من بلوتوث رو اضافه کنم خیلی بده میره خب این درون سیتینگز ای بابا آقا بیا خب بیا بستت اینکه بلوتوث رو اضافه کنید این درون سیتینگز ای بابا هنگر خب بدبخت شدم دوستان خب این بلوتوث رو فعال بکنید یعنی اینجا الان بلوتوث من فعاله وقتی کیسوش رو رمزمون نگه داشتید اینجا میاد براتون و میان روی میزنیدش و میتون باز بازی کنید و برای که اصلا وقتی اصلا دست اینجور چیزا نداشتیم بتون چیز کنید در بیا خب برای که برگردیم یک فایل رو خروج میزنید و میاد بیرون و الان ما بازی ذخیره کردیم دیگه یادتون باشه از کدوم چیز میرین خب الان بازی ما ذخیره شده این مثلا اینجا لیبرتی سیتی استوری ذخیره شده اونم از این ویدیو مثلا برده باشید کانال رو دنبال کنید خواستم بگم دوستان وقتی مثلا چیز ندارید از این چی بهش میگن دست پلیستیشن ندارید مثلا دست پلیستیشن ایکس باکس یا اینجور چیزا ندارید ایکس باکس میتونید برین از بقول خودم از بیرون اینه جوستیک بخرین جوستیک هم نمیدونم دقیقا چیه اونجا که میدونم گیم یار گفته ولی دقیق نمیدونم چیه ولی میتونید بخریدش اما قیمتشون کمه 15,000 تومان بیشتر نیست تو وصلش کنید باش حتی 3 سالم کار کنید اونم خوشتون ند باشه از این ویدیو لطفا کانال من دنبال کنید ویدیو ما لایک کنید و اون در ویدیو قبلی که آموزشی گرفتن اکانت پریمیوم بود لذت برده باشید اونجا یه زیری زدم گفتم یعنی وبلاگ میخوام بزنیم حرف مفت
بریم حرف مفت زدم و حرف زدم دیگه. حالا وبلاگ نمیخوام درست کنم. بعد از که 90% فعالیتمون رو انجام دادیم، بعد از سروایول مود که بعد از چیزه آموزش رفتم به شهر آموزش کلا لیبرتی سیتی استوریز بود، واسهتون به اشتراک میذارم. تا اپیزودهای بعدی و ویدیوهای بعدی، گیمپلی های بعدی، خداحافظ.